واقعا چه خوبی عبور یالا پرتغال هم؟ میتونه که دایم خواه بازسازیش کنه امینه؟ دست در نکن حالا آموزاب هم ببینیم باید ببخشی. سلام مجدد خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و واقعا شک میده آدم تنها باشه و تنهایی هم قدم بزنه و کسی منتظرش نباشه. کوهی چو مشاهده میکنید اسم این کوه کوه ریج هستش. واقعا ابوالفضل زنگم بهم زده گفته کار خیلی مهمی باد دارم و میام پیشت حتما. خوبی عبور یالا خوب ازم خوبی؟ خوبی؟ چاکرت خوب ازم خوبی؟ خبر؟ قربونت سلامتی قربونت عزیزم خوبی؟ چی کنی؟ چی کنی ابو؟ سلامتی قربونت گوی کار دارم جو راستیتش یا پیرزنی دوستامون زندگی کنه بعد بی بدبخت هم خوش تینای درست یه چند سالی که میره شب رحمت خدا رایه بعد یه دونم کردم دونه پسر هم آلمان زندگی کنه بعد ترسه چه وجه هست زد رژیمه؟ خب بعد حالومم که حالومینه زندگی کنه الان در حال حاضر حالومینه میخوان عروسی کنه نمیتونه وقت بعد دیا اوزان خوب او خوندن دایم خوش نیاز داره دیا یه هم میتره واسو ما خود دونیم الان جریانش چطوره شرایط چه دونیم داخل این سرما نه جایی نداره بره نه ببینیم چی کنیم یا کلبهی داریم سری که زمین علمون داخل که زمین علمون تا بریم یه بریم باش صحبت کنیم اونم ایتاری داخل اونه زندگی کنه یا نه او کلبه هم خواستن زیاد چیز خاصی نیست اما باید تعمیرش کنیم خیلی کار لازم یه کانالی هم بزنی سیش بازم بهتری نه اگر خوش اجازه ایده باش یک کانالی بزنی چه از طریقمون درآمدش بهتری اما خیلی نیاز داره اونیم چی کنیم حالا هرچی خود دونیم اگر بیکاری تا هم رنگ سری باش بسنیم ایرم الان ایرم الان باش دست در نکن قربونت عزیزم عمران فکر کنم بشناسیش یکی بیچی قد گویم ننمه یکی دوبارم مادر بزرگم یکی دوبارم کار دارم من مادر بزرگ نمیخور من مادر بزرگ نمی نه ما به عنوان مادر بزرگ همون زمان محلی ننه داشتی زنی فکر کردم واقعا ننته یکی دوبارم فکر کنم سیمون چیزی هست
کاربر درست کرد با برق درست کرد آه. میشناسیش؟ ها من فکر کردم واقعا لعنتی نه او عنوان نمیدونسته صداش زد وای تا برم بره؟ آه برم ولی خود دست خالی هنی او برای تا خود میوه ایتونی بسونی برم بریم چیلی دلم بسونیم یه دری داره همین کل بمون چیلی دلش ده بابام بریم دل در بسونیم شون بریم دست دارنه عزیزم قربونه مامران جان عزیزم اینو مامانم داد جریانش هستیش دیگه من بایم بعد خوشم خودونست اونم یکی مریض بود خوش داور بدم بریم لیستش اینو نخه باریستی شخمو بخریم نه این رخمون نخوریم این رخمون نخوریم باش. بعد بتی سونیم سیش مامان هم؟ همین دایمی که خواهد رسید کنه مینه نه همین چی این دایمی که خواهد رسید کنه همینه سلام علیکم یالا آقا خوبی قربونت تشکر خواهد چی بینی؟ کیا مالی؟ دینو من آخری چی بینی؟ چی نقطه که عروسی کنی؟ خدا بخواه بعد عید انشالله تا اون چی از ایدا؟ پس آتونه اما که خراب کنی که باسوزیش کنی که تو هست کنی؟ آدیا با همون دیم و کلاکر رو بفرستم من آخر نفرستم برای جایی خدا باسازی کنم خب چه خبر؟ سلام یا پلاس چی برمو تا همه کمی من بردارم؟ پرتقال سیبا بردارم؟ میشیرین سیبا خیلی زرد هستی رو گویده چه خبر داری؟ چی هم مالی گویده؟ دام من آخری هم خب دیم هم فرستم را چه جریان توید تا برای میشه سرا برای جایی رقم برای باساز بلا سیروسی جمجور بود چی تو؟ اما خبره مراد داری؟ آب رنگی سری بزنم این مثال تو این سره بگیم قربونت عزیز قربونت دست دارنه 76 79 دست دارنه خیلی ممنون خداحافظ تا هم مریض بری ها مریض رو هم سر ایتوری خواب باسازی کنه ها تو خواب بسازی کنه قدیمیه قدیمیه چه نیست
ابوالفضل رفته داخل باشون حرف بزنه که ببینن مشکلی ندارن فیلم برداری ازشون کنیم یا نه. و اینکه به ابوالفضلم گفتم مطمئن این که این خانم نیاز به کمک داره، چون حالا خیلی ها رو میشناسم واقعا نیاز به کمک ندارن و دارن بر اساس سناریو و فیلمنامه دروغین و درام مانند پیش میرن. و ابوالفضل قول داده و اینکه تضمین کرده که این خانم واقعا نیازمنده. حتی پیج اینستاگرام پسر این خانم رو به ما نشون داد که واقعا یک فرد موفق شده داخل آلمان، ولی همونطور که گفته ابوالفضل به خاطر حالا پیشینه سیاسی که داره و حرفای سیاسی که داخل فضای مجازی گفته میترسه وارد ایران بشه. الان ابوالفضل داره باشه حرف میزنه، ببینم داره میتونه که دایم خواه بازسازیش کنه همینه؟ کلنجی هم حسه خوب. تراکتور هم دارن. تراکتور سلام چاری. خوبی چاری؟ خوبی؟ خوبی عزیز قربونت. من تشکر. خوبی عزیز. یک باغش خرابه. موجود دیگر راستش نکی. دمنوش یا چویه؟ ها؟ دمنوش یا چوی؟ چوی. چه خبر نه؟ سلامتی دا. خوبی؟ سلامتی قربون در سلامتی. چه خبر؟ با چی میتید صحبت یا نه؟ نه نازو؟ نازو میگه کردم. ها. توی خبر گخواد طول درست کنه ها؟ خب پا خیلی زمین بیدیم بالا یه بریم درستش کنیم سید خوب بریم سرش کنیم؟ خب باش بریم سرش کنیم بعد هر پسانیش درستش کنیم سید باش خب بریم؟ بریم یوزی ماشون بره؟ ابو یوزی جو باید ماشون بره نه نه بیا یه قرصه استفاده که سیمریزیت خوبه باشه دست در نکنه خیلی ممنون پرزهمیتنه ایرو ایرو اونه اینو داریش ایرو اونه آمومیدین اونه مرادینده نه وار اونه دای فرادینده نه ایوار اونه داروشینده نه اونه اونوش بومینو مدرسه ها یه مدرسه ها ماشین باید؟ نه ماشینی بریم خدا بره فقط داشت بره بره سه سال بیام بهتری نه سال کنه نه خوب بیا
نه همین توه بگه ها باید توه سواش درست کنیم سید سید داخلش کنیم آه نه در نکنه انواری توی چی گفتی کلبه ای؟ نمیش خورد آتش کن دلی اندازه جواب در بخور نیست خب نه به داخل به داخل نه همین توه بگه خب همین راست کنیم خوبه همین راستی کنیم سید سشان درستی کنیم که بارونی سرمایی یا وسیله گرمایشی یه چیزی درستی کنیم سید همین پسانیش درستش کنیم خوب خیلی هم خوب باش عمران تو نظرت سر در آره مینی هوا خود نیست داره بیای فعلا این روز زندگی کنه نه الان فعلا حسین چند روزه اینطوری خواهم درست کنم تا این چند روز دیگه یه خورده درست شونی کنیم سیش اوست بعد هم موقع که دیگه درست رو بی یه راست میکنید یه داخلش یه داخلش چیزی میشه باش بریم بریم تا بریم ها؟ هم دست در نکن حالا مزام هم ببینیم باید ببخشی حالا جریان ابوالفضل مگو حالا ابوالفضل خواهمون چی دونی خب معلم خب زیاد حقوق ناره یه خواه یک کانال یوتیوب بزنه که از طریق کانال یوتیوب بتره یه لاقل یه سرپناه سی درست کنه خیلی ممنون عزیزم دست در نکن نه کاری داری؟ خداحافظ چله خداحافظ اما هونش نزدیک چطور؟ نزدیک ایران؟ با ماشی بریم نه دست در نکنه چله؟ بریم بی قضا و دست خدا سلام خب اونا نگه چی کنیم؟ حالا یه کانالی زنان سید خب از طریق کانال اگر بابی مثلا وشک مای کانال بزنیم سیش باش ساختمون نداره سنه چی کلبه ها؟ چی کلبه نداره سنه حالا کلبه زیاد و دلم نبید من هیچی درو حالا من هیچی قشنگ بخوای درستش کنی درست چی کنی قشنگ یه همومی بزنی سیشی آشپزخونه ای نه یه چیز جمجوری راستی کنی سیش که داخلش هم جرم سلامی مجدد خدمت همه دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین سوء تفاهمی پیش اومده فکر کردین تعدادی از دوستان فکر کردن من از بیمارستان فرار کردم در حالی که واقعا این گونه نبود وقتی داخل بیمارستان روی تخت دراز کشیدم تعداد بیماران زیاد شده بود و من واقعا ترسیدم که ابوالفضل مخصوصا بیمار بشه به خاطر همین تصمیم گرفتیم که از بیمارستان بیرون بیاییم و حالا داخل ماشین بقیه داروهایی که داخل سرم بود به بدنم تزریق بشه. سوالاتی از من پرسیدین که واقعا تعدادی از اونها تکراری هستن، به خاطر همین سعی میکنم که به سوالات جدید پاسخ بدم. دوست عزیزی نوشته چرا نام ایران قبلا پارس یا پرشیا بوده است؟ ایران تا سال 1935 در محافل بین المللی با نام پرشیا شناخته میشد، اما نام رسمی کشور همیشه ایران بوده است که از آریا گرفته شده و به معنی سرزمین آریایی ها است.
سوال چه قبلا پاسخ دادم. چرا مردم ایران چای را در نعلبکی می نوشند؟ خب این یک سنت قدیمی است که باعث خنک شدن سریعتر چای میشه و طعم اون هم واقعا بهتر میشه. آیا در ایران واقعا هنوز هم شتر وجود دارد؟ بله، در برخی مناطق بیابانی مانند یزد و سیستان و بلوچستان شتر هنوز به عنوان وسیله حمل و نقل در تولید محصولات لبنی و گوشت استفاده میشه. چرا ایرانی ها هنگام سلام دادن گاهی دست روی سینه میگذارند؟ اینجوری مثلا. خب این یک حرکت مؤدبانه است که نشان دهنده احترام و صمیمیت بدون نیاز به تماس فیزیکی است. چرا برخی از ایرانی ها هنگام دعا کردن دستهایشان را روی صورت میکشند؟ مثلا اینجوری میکنن بعد از دعا خوندن. خب این یک سنت مذهبی است که نشون دهنده طلب برکت و قبولی دعا از سوی خداست. چرا ایرانی ها برای تحویل سال نو دور سفره به نام 7 سین جمع میشن؟ خب 7 سین یک سفره سنتی نوروزی است که شامل 7 چیز است که نام آنها با حرف سین شروع میشه، مثل سیب، سرکه، سنجد و غیره. این سفره نماد امید، سلامتی، برکت و خوشبختی در سال جدید است. چرا ایرانی ها در مراسم خاصی شمع روشن میکنن؟ خب حتما دیدین در سایر کانال ها یا ویدیوها که وقتی به یک جای مقدس میرن اکثرا یا زیارتگاه ها شمع روشن میکنن. خب این هم دلیل خاص خودشو داره. روشن کردن شمع در فرهنگ ایرانی نشانه احترام و یادبود است. این کار معمولا در اماکن مذهبی روی قبرها یا مناسبت‌هایی مثل یلدا و عزاداری‌ها انجام می‌شود. چرا برخی ایرانی‌ها در خانه‌هایشان سماور دارند؟ خب دوستان، همونطور که می‌دونین ایرانی‌ها عاشق چای هستند و در طول روز چندین بار چای مصرف می‌کنند. حالا سماور وسیله سنتی برای تهیه چای است که در بسیاری از خانه‌های ایرانی وجود دارد و نشان دهنده اهمیت چای در فرهنگ ایرانی است. چرا در برخی مناطق ایران مردم هنوز در خانه‌های خشتی زندگی می‌کنند؟ خب حتما دیدین در سایر کانال‌های توریستی که مثل شهر یزد هنوز از خانه‌های خشتی استفاده می‌کنند. خانه‌های خشتی به ویژه در مناطق گرم و خشک مانند یزد به دلیل عایق بودن در برابر گرما و سرما هنوز هم رایج است و قدمت آنها به هزاران سال میرسد. چرا مردم ایران در جشن چهارشنبه سوری روی آتش میپرند؟ خب چهارشنبه سوری آخرین چهارشنبه سال هست که ایرانی ها اون رو جشن میگیرن. چهارشنبه سوری یک جشن باستانی است که ایرانی ها در آن از روی آتش میپرند و میگویند زردی من از تو، سرخی تو از من، چه نمادی از گرفتن انرژی مثبت و دور کردن بدی هاست. چرا در برخی مراسم ایرانی ها نقل و سکر روی عروس و داماد می پاشند؟ این کار نماد آرزوی خوشبختی، برکت و ثروت برای زوج تازه ازدواج کرده است و ریشه در سنت های کهن ایرانی دارد.
چرا ایرانی ها به جای بله گاهی میگویند چشم؟ دوستان، حالا ما بعضی وقتا، یعنی اکثر موقع ها، به جای گفتن بله میگیم چشم. خب چشم یک عضو بدن و یکی از عضوهای صورت هستش که این هم دلیل خاص خودشو داره. چشم در فرهنگ ایرانی به معنای احترام است و وقتی کسی میگوید چشم یعنی با کمال میل درخواست را انجام خواهد داد. چند تا از دوستانم سوالات تاریخی پرسیدن. نوشته چرا ایران یکی از قدیمی ترین تمدن‌های جهان محسوب میشه؟ خب ایران دارای تمدن بیش از 7000 ساله هست و زمان ایلامی‌ها، مادها، هخامنشیان و ساسانیان تا دوران معاصر همیشه نقش مهمی در تاریخ جهان داشته. چرا کوروش کبیر در غرب به عنوان یک پادشاه عادل شناخته میشه؟ کوروش کبیر بنیانگذار امپراتوری هخامنشی بود و به دلیل صدور منشور حقوق بشر که در آن آزادی مذهب و حقوق ملت تحت سلطه رعایت شده بود شهرت جهانی دارد. چرا تخت جمشید ساخته شد و چه اهمیتی دارد؟ تخت جمشید یا همون پرسپولیس پایتخت تشریفاتی هخامنشیان بوده که برای نمایش شکوه و قدرت امپراتوری ساخته شد. این مجموعه با معماری باشکوهش یکی از میراث‌های مهم جهان است. چرا جنگ‌های ایران و یونان اهمیت زیادی در تاریخ دارند؟ خب این جنگ‌ها مانند ماراتون، سالامیس و غیره بین ایران هخامنشی و دولت شهرهای یونانی رخ داد و تأثیر زیادی بر تاریخ اروپا و آسیا گذاشته. آخرین امپراتوری ایرانی پیش از اسلام چه بود؟ آخرین امپراتوری قبل از ورود اسلام به ایران حکومت امپراتوری ساسانیان بوده. ساسانیان از سال 2224 هجری میلادی تا 651 میلادی حکومت داشتند و آخرین پادشاهی زرتشتی ایران بودند که در نهایت توسط اعراب مسلمان شکست خوردند و ایران به اسلام جرید. آیا مغولان هم به ایران حمله کرده بودند؟ بله، متاسفانه. مغولان در قرن 13 میلادی به ایران حمله کردند، بسیاری از شهرها را نابود کردند مثل نیشابور و بغداد که اون موقع جزئی از کشور ایران بود و تمدن ایرانی را به شدت تحت تاثیر قرار دادند، چون بسیاری از کتاب‌ها و دانش ایرانی رو با آتش کشیدن و نابود کردن متاسفانه. چرا نادرشاه افشار را یکی از بزرگترین فرماندهان تاریخ ایران می‌دانند؟ نادرشاه توانست ایران را از اشغال افغان‌ها و عثمانی‌ها نجات دهد و حتی به هند حمله کند و تاج محل رو غارت کند. به خاطر همین یکی از شخصیت‌های بسیار مهم در تاریخ ایران هست و اسم نادرشاه افشار با قدرت، شجاعت و بی‌رحمی کنار هم گذاشته میشن.
انقلاب مشروطه چه بود؟ خب انقلاب مشروطه برای محدود کردن قدرت شاه و ایجاد مجلس قانونگذاری شکل گرفت و نخستین تلاش ایران برای ایجاد دموکراسی مدرن بود. خب دوستان فکر کنم تا همینجا کافی باشه و امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.